یازدهمین روز بهمن ماه برابر با 8 فوریه، سال 1182 خورشیدی برابر با 1804 میلادی، در گذشت جوزف پریسلی، دانشمند انگلیسی و کاشف اکسیژن که در کودکی یتیم شد و تحت سرپرستی عمه خود به تحصیل پرداخت و زبانهای فرانسه، آلمانی، ایتالیایی و عربی را به خوبی فرا گرفت. پریستی پس از چندی به علم شیمی علاقه پیدا کرد و آزمایش‌هایی در این زمینه انجام داد. وی در یکی از آزمایش‌های خود قطع چوبی را سوزاند و سپس آن را در معرض گازی که از خمره آبجو خارج می‌شد قرار داد و مشاهده کرد که شعله چوب خاموش می‌شود. این واقعه باعث پیگیری بیشتر پریستی و کشف گاز کربنی گردید. او آزمایش‌های خود را ادامه داد و با انجام فعل انفعالاتی بر روی گاز کربونیک یک گاز بیرنگ و بیبو کشف کرد که همان گاز ازوت است. پریستی در یکی دیگر از آزمایش ها مقداری از گاز کربونیک را در آب حل کرد و برای اولین بار راه تهیه مشروبات غیر الکلی را به جهان نشان داد. سال 1206 خورشیدی برابر با 1828 میلادی، زادروز ژول ورن، نویسنده فرانسوی که تحصیلات ابتداییش را در زادگاهش به پایان رساند و سپس برای تحصیل حقوق راهی پاریس شد، اما چون به ادبیات علاقمند بود حقوق را رها کرد. او هرچند در ابتدا در زمینه نویسندگی توفیق چندانی نیافت، اما عاقبت با دوستی و تأثیر پذیری از ادیب هموطنش الکساندر دومای پسر وارد عرصه نویسندگی شد. در این زمان بود که اولین رمان علمی و خیالی او به نام 5 هفته در بالون با موفقیت روبرو گردید و ژول ورن را به شهرت رساند. ژول ورن از آن پس در مدت 40 سال آثار فراوانی انتشار داد که سراسر انباشته از ماجراهای شگفت‌انگیز و بر مبنای قدرت تخیلش بود که از مرزهای جهانی فراتر می‌رفت و تخیل را با واقعیت می‌آمیخت. سال 1341 خورشیدی برابر با 1963 میلادی، سرنگونی حکومت عبدالکریم قاسم توسط عبدالسلام عارف در عراق. عبدالکریم قاسم رئیس پیشین حکومت نظامی عراق پس از پایان تحصیلاتش به مدرسه نظام رفت و پس از طی تمامی مدارج نظامی ارتش عراق به فرماندهی کل نیروهای مسلح این کشور رسید. عبدالکریم قاسم در یک کودتای نظامی رژیم پادشاهی ملک فیصل دوم را ساقط کرد و خود زمام امور را بر عهده گرفت. او در طی دوران حکومتش یک بار قصد حمله به خاک کویت با هدف انضمام آن کشور به عراق را داشت که با عکس العمل نظامی حکومت انگلستان از تصمیمش منصرف شد. ضمن اینکه در همین سال نیز نبرد سنگینی با شورشیان کرد شمال عراق به راه انداخت. حکومت عبدالکریم قاسم سرانجام طی یک کودتای خونین نظامی از سوی عبدالسلام عارف، نظامی مورد اعتماد و همرزم دیرینش، ساقط گردید. در این کودتا که با بمباران مقر قاسم همراه بود، وی و جمع زیادی از مقامات دولتی عراق کشته شدند.